Good afternoon. بعد از ظهر شما بخیر باشه. It's good to see you all. چقدر خوب هست که همه شما رو میبینم. So this is a very heavy-duty subject that I'm speaking about. این یک واقعا عنوان بسیار سختی است که میخوام دربارش صحبت بکنم. It's a very painful subject. یک عنوان واقعا دردناک هست. So when we were together last time, Omid spoke to us in a broad sense from the Bible about violence and war. دفعه قبل که اینجا بودیم بعدم امید یک در مورد همین خشونت و جنگ و اینها با ما صحبت کرد. I thought he did a very good job. و من فکر میکنم که ایشون یک کار بسیار خوبی رو انجام داد. Today I want to speak with you more about the practice of the Christian church down through the centuries. ما امروز میخوایم در مورد اون اعمالی که کلیساها در طول تاریخ انجام دادن با هم صحبت کنیم. So what does Christianity teach about war and peace? میخوام ببینیم که واقعا مسیحیت در مورد جنگ و صلح به ما چی یاد میده. It has lots to say about justice, the sanctity of life, and the importance of resolving conflict and working for peace. برای اینکه خیلی از اینها در مورد این هست که چطوری بتونیم در ارتباط باشیم، چطوری بتونیم این مشکلات و گرفتاری ها رو از عهده‌اش بر بیاییم و چطوری بتونیم برای صلح کار کنیم. So we have lots of agreement about those things. همینطور تقدس زندگی، پس خیلی از چیزها هست که در این موارد صحبت میشه. But there's a big question about how we understand the differences and relationship between the old and the new covenants. اما مسئله خیلی مهم اینجا چیزی هست که ما چجوری فهم ما نسبت به عهد قدیم و عهد جدید چطوری هست. So how we understand the relationship of the old and the new may determine how we think about violence, war, and peace. و اینی که ما بتونیم که ببینیم در واقع عهد قدیم و جدید در مورد این مسئله جنگ و صلح چجوری اینا صحبت میکنن. Now, of course, all of us have opinions. همه ما هر کدوم یه عقیده این مسئله داریم در این مسائل. I know before I begin that all of you already have opinions about what I'm going to say. و میدونم که من قبل از که خواستم من صحبت بکنم همتون یک نظری بالاخره برای خودتون دارید. So I'm going to give you my opinion. بنابراین منم میخوام عقیده خودم رو بگم، عقیده خودم. So my understanding is that we live by faith under the terms of the new covenant, which is radically different from the old covenant. من در واقع اینو میفهمم که ما از طریق ایمان زندگی داریم میکنیم و شرایطی که در واقع عهد جدید در واقع به ما میده که خیلی بسیار متفاوت هست از عهد قدیم. So what we believe about the old and the new covenants has a lot to say about how we are likely to understand issues of war. بنابراین اینکه ما چه جوری فهمی و چه برداشتی از عهد قدیم جدید داریم میتونه خیلی نسبت به مسائل جنگ و صلح در واقع در ما نظرات مختلفی رو ایجاد کنه. So I don't want to preach to you about this. برای من نمیخوام به شما الان امروز موعظه کنم. But here are a few passages that I would look to make this distinction. ولی میخوام یه سری آیاتی رو امروز با شما در میون بذارم که میتونه یه مقدار خوب تشخیصایی رو به ما بده. Jeremiah 31 says that I will make a new covenant with the house of Israel. مثلا در ارمیای باب 31 آیه 31 میگه خداوند که من میخوام با شما عهد جدیدی رو ببندم. In Luke 22 the Lord said, "This cup is the new covenant in my blood, which is poured out for you." و در عهد جدید در لوقا 22 خداوند میاد صحبت میکنه میگه این در واقع عهد جدیدی است در این در واقع پیاله عهد جدیدی است که در واقع با خون من برای شما ریخته میشه. Paul says in 1 Corinthians 11, "This cup is the new covenant in my blood." و میبینیم که در پولس در اول قرنتیان میگه که این در واقع پیاله جدیدی است در این پیاله عهد جدیدی است در خون من برای شما. He says again, he has made us competent as ministers of a new covenant. و بعد خود پولس در دوم قرنتیان باب 3 میگه که خداوند ما رو
واجد شرایط و صلاحیت بهمون داد که بتونیم خادمین عهد جدید باشیم. In Hebrews 8, it says, I will make a new covenant with the house of Israel. در عبرانیان باب 8 می‌خونیم که خدا میگه من عهد جدیدی رو با قوم اسرائیل می‌بندم. Hebrews 9 says that Christ is the mediator of a new covenant. در عبرانیان باب 9 میگه که عیسی مسیح یک در واقع میانجی و واسطه‌گر هست برای عهد جدید. Oh, and I skipped the one from Hebrews 8, من یکی رو جا انداختم از عبرانی باب 8 where it says, by calling this covenant new, he has made the first one obsolete. در واقع با نامیدن این عهد به عنوان عهد جدید بنابراین عهد قدیم منسوخ می شود. Hebrews 12 حالا میریم سراغ عبرانیان باب 12 refers to Jesus as the mediator of a new covenant. که اینجا خطاب میکنه به عیسی مسیح به عنوان میانجی و واسطه‌گر عهد جدید. Now, I am sure that those of us on this call من مطمئن هستم همه ماها که الان اینجا هستیم might already have some objections to what I'm saying. همتون یه جورایی بعضی چیزایی که من دارم میگم شاید مخالفت داشته باشید. So that those who see the church as a combination or see the old covenant completed or somehow merged with the new are more likely to believe in what is called just war. اونایی که در واقع میگن کلیسا رو یک ترکیبی میبینن و یا اینطوری میبینن که در واقع عهد قدیم کامل شده با در واقع عهد جدید یه جورایی شاید به این جنگ عادلانه اعتقاد داشته باشن. And see, a just war means like a righteous war. در واقع این منظور از just war اینجا همین یک جنگ عادلانه هست. It means that there is such a thing as a righteous war. یعنی همچین چیزی به عنوان جنگ عادلانه وجود داره. So some might ask, why can't we all agree on this? ممکنه که سوال کنید چرا باز همه ما بر این مسئله موافقت نداریم؟ I don't know exactly. من نمیدونم دقیقاً چرا. Perhaps because the heart of the gospel, which is unchanging and intended to adapt itself to every people, that's the heart that goes everywhere. شاید علتش این باشه که در واقع قلب انجیل یه جورایی اولا که قابل تغییر نیست و بر خودش رو بر قلب هر در واقع همه مردم خودش رو منطبق میکنه. So the heart of the gospel is flexible. It can go anywhere. بنابراین قلب انجیل خیلی انطباق پذیر هست و همه جا میره. But other issues and practices may differ from culture to culture and from nation to nation. اما خارج از قلب انجیل اما اون در واقع رفتارها و اعمالی که ما انجام میدیم میتونه در کلیساها از یک فرهنگ به فرهنگ دیگه از یک ملت به ملت دیگه متفاوت باشه. So we might also want to talk about that. ما ممکنه بخوایم اصلا در مورد این مسئله صحبت بشه. But I want to cover something here. This is similar to what Omid spoke to us about last time. مثلا اینجا تو قسمتی که الان داریم می‌بینید من میخوام در مورد این صحبت کنم که برادر امید دفعه قبل از اون کامل صحبت کرد. So the teachings for the church in general are be good citizens even under wicked governments. مثلا یکی از تعالیم در واقع عمومی کلیسا اینه که همیشه شهرنشینای نیکو و خوبی باشی حتی تحت در واقع دولت‌های شریر. So in Matthew, Jesus says, give to Caesar what is Caesar's and to God what is God's. مثلا در انجیل متی میخونیم که خداوند میگه اون چیزی که متعلق به سزار هست به سزار بدید، اون چیزی که متعلق به خداست به خدا بدهید. So I think you're already familiar with these passages. من فکر میکنم همه شما با این آیات آشنا هستید. Be prepared to suffer for doing what is right. مثلا یه جایی از میگه آماده باشید برای اون چیزی که درست و حق هست رنج بکشید. And we're to practice and proclaim peace for all, for everybody. و جای دیگه صحبت میشه که
برای صلح و آرامش برای همه در واقع هم عمل کنید و اعلان کنید. And then where Peter says we must obey God rather, before I go there, the practice, so this is the teachings of the church. اینجا که اینا که صحبت کردیم اینها همین تعالیم کلیساست. But here is the practice of individuals. اما اینجا که داریم صحبت میکنیم هر نفرات به طور شخصی ممکنه عمل کنن. So here the Apostle Paul claimed his personal rights under Roman law. مثلا اینجا داریم میبینیم که چجوری هست که پولس میاد صحبت میکنه که بیایم اون در واقع حقوق شخصی خودمون رو ازش دفاع کنیم تحت دولت. So if the government in your country says that you have these rights, then you should take them. مثلا اگر در کشوری هستین که دولتتون میگه شما این حق‌ها رو حقوق‌ها رو دارید، خوبه که اون حقوق‌ها رو بگیرید، استفاده کنید. You should take those rights for your own advantage. و بتونید اونها رو برای در واقع منفعت خودتون از اون حق‌ها حقوق‌ها استفاده کنید. And then Peter says here that our ultimate allegiance is to God and not to human authorities. ولی با دوره پولس میگه که اون اطاعت بالاتر ما اول به خداست، نه اون در واقع اقتدارها و حکومت‌های انسانی. We must obey God rather than men. ما خدا رو بیشتر باید از انسان اطاعت کنیم. Now, you need to be a little careful about what you're applying that to. و این خیلی مهمه که ببینید این داری کجا این ازش استفاده میکنید. If you get a traffic ticket, مثلا اگر جریمه ماشین میشید برای ماشین رانندگی، and if you say we must obey God rather than men, بعد اون موقع بگین که من باید خدا رو بیشتر باید از انسان اطاعت کنم، you might end up in prison. ممکنه بیفتی به زندان. So it was about the preaching of the gospel that Peter said this. پس این در واقع این صحبتی است که اینجا پیتر در مورد در واقع انجام انجیله که داره اینجا صحبت میکنی که ما باید خدا رو بیشتر از انسان اطاعت کنیم. He said we're not going to stop preaching. اینجا داره میگه ما نباید از موعظه انجیل اون رو جلومون رو کسی بتونه بگیره توقف کنیم. And then as individuals, we can speak against evil by government leaders, but we're doing so at our own risk. و ما ممکنه خودمون شخصا بخوایم در مورد مسائل شریرانه که به وسیله دولت‌ها رهبران دولتی انجام میشه صحبت کنیم، اما اینو باید با قبول خطر شخصی خودمون این رو در واقع انجام بدیم. So John the Baptist said to Herod, it's not lawful for you to have that woman for your wife. مثلا ببینیم تعمید دهنده میگه که تو باید این زن رو حق نداری به عنوان همسر خودت بگیری. But he lost his head because of it. اما میبینیم که سر خودش رو به خاطر این مسئله دست میده. So if you're going to speak out against government leaders, پس شما اگه میخواید در ضد رهبران دولتی صحبت بکنید، you can do it, but do it at your own risk. انجام بدید، اما این رو با قبول خطر جانی خودتون انجام بدید. So this is what the Bible actually says, which is very similar to what Omid was saying to us 2 weeks ago. پس اون قسمت بالا اون سه تا چیزایی بود که برادرم امید 2 هفته پیش دربارش صحبت کرد. Here are some historic practices by individuals. و حالا اینجا بعضی از اعمال تاریخی افراد رو می‌بینید به طور شخصی خودشون انجام دادن. So this is not possible in every country. و اینا در هر کشوری شاید امکان پذیر نباشه. But during the Second World War, Mennonites resisted the government. مثلا می‌بینیم که در جنگ جهانی دوم منونایت‌ها در مقابل دولت مقاومت کردند. They refused to participate in the war. اونها از اینکه برن به جنگ مخالفت کردند. And so in Canada, because they refused to participate in the war, they were put in labor camps. مثلا در کانادا برای اینکه اونها نمیخواستن برن جنگ، اونها رو ببردن در اردوگاه‌های اجباری کار.
So here were individual Christians who said, we refuse to fight and kill people. می‌بینیم اینجا یه سری مسیحی ها هستن که میگن ما نمیریم به جنگ که در واقع آدم کشی نکنیم. They refuse to participate in any way. اینا به هر شکلی به این مسئله مخالفت می‌کردند. Now, in some countries, they might have been shot. در بعضی از کشورها ممکنه اینها رو بکشن اصلا تا مخالفت بکنن. But in Canada, they were put into labor camps. اما در کانادا اونها رو می‌ذاشتن در اردوگاه‌های کار اجباری. And they were not treated very nicely. اما با اونها رفتار خوبی نمی‌شد. Then there's a next step where Christians would participate in war, but in non-combatant service. They would be like chaplains or medical personnel. بعضی دیگه بودن که گفتن که ما میریم توی مناطق جنگی اما نه به شکل مستقیم به جنگی، بلکه میریم در واقع معبدها یا جاهایی که درست شده اونجا بتونیم ما بریم دعا کنیم، کمک بکنیم. So this is a form of resistance. این هم یک جور دیگه در واقع یک مقاومت دیگه ای هست. Or taking a next step where people were hiding targeted victims from wicked regimes. So Dutch families hid Jewish people from the Nazis during the Second World War. یه جور دیگهش این بود که مثلا مردم می اومدن اون قربانی های در واقع جنگ ها رو اونها رو که میدونستن دولت ها دنبالشون هم به عنوان فراری، سرباز فراری اینها رو از در واقع رژیم های شریرانه اونها رو تو خونه های خودشون قایم میکردن که خانواده‌های هلندی در واقع این کارو میکردن و یهودی ها رو قایم میکردن تو خونه هاشون. So they were going against the government. یه جورایی اینجا میدونیم برخلاف دولت عمل میکردن. And they were putting themselves in great danger. و خودشون رو اینطوری در خطر بسیاری مینداختند. If they got caught, they would be killed. اگر اینجا میگرفتنشون اینجا کشته میشدن. And then there's a kind of resistance which I'm calling aggressive non-violent protest by Martin Luther King. اینجا یک نوع مقاومت دیگه‌ای هست که می‌خواستم صحبت کنم که به عنوان یک اعتراض غیر در واقع با غیر بدون خشونت هست اسمش که توسط مارتین لوتر کینگ معرفی شد. So this is where black people in the United States were deliberately doing things that they knew would make many people angry. در واقع اینا کسانی همون سیاه‌پوستای آمریکا بودن و می‌دونستن که چیزهایی رو دارن انجام میدند به عنوان اعتراض که میتونه خیلی‌ها رو در واقع خشمگین بسازه. But they were doing it in a non-violent way. اما اونها این رو به صورت با بدون خشونت انجام میدادن. So they trained the protesters to respond non-violently when they were going to be beaten. مثلا یاد میدادن که به کسایی که میرن اعتراض بکنن زمانی که دارن کتک میخورن، اذیت میشن، ضربه میخورن چطوری بتونن در مقابل اونها بدون خشونت بایستن. So my wife and I visited a museum in Atlanta in the month of September. مثلا من و خانم در ماه سپتامبر یک موزه‌ای رو در آتلانتا رفتیم دیدیم در آمریکا. And we went to a big museum which is remembering all that happened during those years of non-violent protest. و ما موزه بزرگی دیدیم که اونجا نشون دهنده این بود که چطوری مردم اعتراضای خودشون رو بدون در واقع خشونت انجام میدادند. In those days, black people could not go to a restaurant and expect to be served at the same counter that white people were served at. مثلا در روسا سیاه‌پوستا اینو میدونستن که رستورانایی هست که به اونها اجازه نمیده که جایی که سفیدپوستا داره بهشون غذا داده میشه به اونها همون غذا رو به سر همون میز بدن. So in order to bring the attention of the authorities and the population, bring their attention to this, blacks and whites went together to a restaurant and sat down together at the counter waiting to be served. و برای اینکه بتونن یه جورایی توجه مسئولین کشور و مردم رو جلب بکنن به این مسئله که بد بوده، این یه سری از این سیاه‌پوستا سفیدپوستا با همدیگه میرفتن سر اون میزی میشستن از قصد که اونجا در واقع فقط برای سفیدپوستا بوده. This was allowed by the federal law. یه جورایی این توسط دولت فدرال قانونی بود.
but not allowed by local practices in those states. اما در سطح ایالتی اینها عمل نمیشد. So they were taught, when they beat you, you are not to react violently at all. و اینها طوری تعلیم داده شده بودن که گفته بودن بهشون وقتی که شما رو زدن شما به هیچ عنوان با اونها به خشونت جواب ندید. So when we were in the museum, we sat down at a counter exactly like the one in the restaurant and put on headphones. و وقتی ما در اون موزه بودیم ما رفتیم سر یک در واقع میزی نشستیم و یه سری هدفون‌های رو گوشامون گذاشتیم. And through the headphones, they played the sound of people yelling and cursing and violent right behind us. و تو اون هدفون‌ها ما داشتیم گوش می‌کردیم که درست همون صحبت‌ها که اون زمان بر علیه سیاه‌پوست‌ها انجام می‌دادن که چجوری داد می‌زدن سرشون با خشونت پشت می‌دادن و ما گوش می‌کردیم. So we were listening only for a minute and 20 seconds. ما فقط برای 1 دقیقه و 20 ثانیه شنیدیم این صداها رو. But it was very scary. اما خیلی ترسناک بود. So these are all forms of resistance by individuals. مثل اینا همه انواع اقسام مقاومت‌هایی است که افراد به طور شخصی انجام میدن. This was not the whole church responding in a certain way. این در واقع رفتار کلیسا و پاسخ کلیسا در شرایط خاص نیست. And here is another step further. حالا یک قدم جلوتر میریم اینجا. Where resistance people in Poland and the Netherlands blew up bridges of the enemies in order to make it more difficult for the enemy to proceed. اینجا می‌بینیم یک نوع مقاومت دیگه خرابکارانه هست که می‌بینیم در کشور در واقع هلند و لهستان انجام می‌شد در جریان جنگ جهانی دوم که یه سری می‌رفتن و اون پل‌های دشمن رو در واقع خراب می‌کردن که اونا نتونن وارد بشن. And this is the case of a famous person by the name of Dietrich Bonhoeffer, a German man. و این یک نوع در واقع مقاومت دیگه است که از یک آدم بسیار مشهوری به نام دیتریش بونهافر هست که یک نویسنده بسیار مشهوری هست. He and a group of others came to believe that it was their Christian duty to assassinate Hitler. و اینها و یه سری از کسانی که دور و برش بودن به این نتیجه رسیدن به عنوان یک مسیحایی که اینا یک در واقع وظیفه مسیحی گونه هست که برن و نقشه بشینن تا هیتلر رو در واقع بکشنش. They believed that what Hitler was doing was so terrible that before he continued to do it to more and more people, we need to stop him. And the only way to do it is to kill him. و اینا به این نتیجه رسیده بودن که انقدر اعمال در واقع هیتلر وحشیانه بوده که قبل از اینکه بیشتر آدمای دیگر رو از بین ببره بهتره که زودتر اون رو ترورش کنن. Their plan was discovered. ولی نقشه‌شون فاش شد. Bonhoeffer and the others were put in prison. و بانهافر و بقیه به زندان افتادن. And just before the end of the war, Bonhoeffer was shot by a firing squad. و درست قبل از اینکه جنگ جهانی دوم تموم بشه بانهافر بهش تیراندازی شد، در اونجا کشتنش، تیرباران شد. So we continue to read his books today. و امروزه هنوز در واقع کتاب ایشون خونده میشه. I just want you to notice that these are increasing levels of resistance. من می‌خواستم بهتون بگم که در واقع این نقش مقاومت‌های افزایشی رو در اینجا. And you can see just by looking at this list. فقط با دیدن همین لیستی که اینجا هست that there is an increasing level of risk the farther you go down the list. همونطور که شما همینطوری از بالا به پایین میرید می‌بینید که هرچی مقاومت‌هایی که اینجا هست نگاه می‌کنید خطر اینکه زندگی شما به خطر بیفته، زندگی رو در دست بدید بیشتر میشه. So if you were going to resist in one of these ways, there would be immediate consequences for you. بس شما اینو باید بدونید که تو هر کدوم از این مقاومت‌ها که قرار بگیرید میتونه نتایجی خطرناک نسبت به زندگیتون داشته باشه. So it's very difficult for us to make a decision as a group that we are all going to do this and we're all willing to suffer the same consequences at the same time. پس بنابراین خیلی مهمه که اینجا ببینیم که ما نمیتونیم برای یک گروه همچین
در واقع تصمیم گیری هایی بکنیم که میتونه در واقع کل گروه رو جونش رو به خطر بندازه. Although, as you can see, in each of these cases, there was some coordination. People did work together at this. با وجود این که ببینیم این در این نوع مقاومت ها یک نوع هماهنگی بین بعضی از آدما و گروه ها بوده. So I'm not going to say that anybody on this call should participate in a plot to assassinate anyone. مثلا من به همه شما در میگم که شما که اینجا هستین هیچ کدومتون دنبال این نباشید که بخواد کسی رو ترور کنید. Some countries require its citizens to serve in their military. بعضی از در واقع کشورها هستن که از در واقع شهرنشیناشون میخوان که برن به خدمت سربازی. So many believers enlist in the army and some resist enlistment. و خیلی از در واقع ایماندارا هستن که میرن ثبت نام میکنن، خیلی هاشون هم نمیرن. But resistance may be very difficult in some countries. ولی مقاومت در این مسائل در بعضی از کشورها میتونه خیلی خطرناک باشه. I just want you to notice the progression here. من میخوام اینجا دقت کنیم به این در واقع گسترش خطرها از بالا به پایین. The green part is what we generally speaking, this is how we function. این قسمت سبز که اینجا ببینیم این دقیقاً به طور معمول چیزی است که به عنوان ایمانداری یا کلیسا انجام میده. But some of us may be in situations where we feel that resistance is necessary. شاید بعضی از ما این احساس رو کنیم که الان مقاومت تو این قسمت هست، قسمت آبی این الان باید انجام بشه. And then we come to a place where the government may require our sons or daughters to serve in the military. بعد از وقتا ممکنه ما با این مسئله مواجه بشیم که دولت میخواد از بچه‌های ما بخواد که برن اونها خدمت سربازی رو انجام بدن. So this might be a very difficult decision for some. و ممکنه برای بعضی این تصمیم بسیار مشکلی باشه. On the other hand, in countries like the United States, it's very common for believers to enlist in the army. و برای بعضی کشورها مثل آمریکا در واقع ثبت نام برای سربازی برای ایماندارا خیلی چیز عادی هست. So when the church grows large in numbers, I made a mistake here. The merging of church and state has taken place, and that's a complicated blend. وقتی که کلیسا رشد میکنه در سطح محلی یا کشوری بزرگ میشه، در واقع ترکیب شدن کلیسا و دولت میتونه یک ترکیب بسیار پیچیده‌ای بشه. So in Europe, after about the 4th century, the church and the state began to merge together. مثلا در اروپا میبینیم که بعد از 4 قرن چجوری که کلیسا و دولت کاملا با همدیگه ترکیب شده بودن. And even to this day, in European countries, there are some countries where the church and the state are together. حتی می‌بینیم همین الان در اروپا بعضی از در واقع کشورها وجود داره که کلیسا و دولت با هم هستن. So that in a country like Germany, a part of the taxes goes for the support of the church. مثلا در کشور آلمان بعضی از این مالیات‌ها که دولت دریافت می‌کنه برای کلیسا میره. So when you have this blend of church and state, if the state wants to go to war, the church is going to war. بنابراین در جایی که ما یک حالت ترکیبی بین کلیسا و دولت داریم و دیگه دولت به جنگ میره، خود به خود کلیسا هم میره به جنگ. Now, when the church is small, you don't have this option because you're not included in any decisions of the state. معلومه خب وقتی کلیسا خیلی کوچیکه و دیگه همچین مشکلی نخواهد داشت که دنبال روی بکنه دولت رو در این مسائل. But when the church is large and the people in government are also members of the church, now you see these two things coming together. البته کلیسا بزرگه و می‌بینیم مقامات دولتی هم در عضو کلیسا هستن، این دوتا مسائلشون هدف‌ها یکی میشه. So now you can have the church being involved in international wars. پس اون موقع است که می‌بینیم که کلیسا حتی در جنگ‌ها حتی جنگ‌های بین‌المللی دخیل خواهد شد. So during the First and Second World Wars, you had so-called Christian countries fighting against each other in war. حتی می‌بینیم در جنگ جهانی دوم
بعضی از کلیساها بودن که بر علیه هم حتی می‌جنگیدند. Now, whether these are truly Christian states or not is a matter for discussion. حالا اگه واقعا اینا آیا کلیساهای دولتی بودن یا نبودن، چجوری بودن، اینا میتونه قابل بحثه. Because in the same way that you can have a Muslim country where the majority are not serious Muslims. مثل این میمونه که کشوری که اسلامی هست ولی اکثر مردمش واقعا به طور جدی مسلمان نباشند. In the same way, you can have so-called Christian countries where many of the people are Christian in name only. و مثل همینطور برای همین میتونه کشوری باشه که اسمش مسیحی باشه اما اکثریت آدماش اصلا مسیحی واقعا پیرو مسیحی نباشه. Nevertheless, this is a troubling picture. حالا به هر شکلی این واقعا تصویر بسیار دلخراش و پیچیده است. My father-in-law fought in the Second World War. What he participated or He was a soldier in the Second World War. مثلا پدر خانوم من در واقع یک سرباز در جنگ جهانی دوم بود. He was not a believer at the time. اون در اون زمان یک ایماندار نبود. But he was on the front line. اما در جبهه جلو بود. And years ago when my grandson was just 5 years old, چند سال پیش وقتی که یکی از نوای من فقط 5 سالش بود، my grandson asked my father-in-law, این نوای من از پدر خانومم سوال کرد when you were in the war, Grandpa, did you get quite a few? وقتی که تو جنگ بودیم که خب خیلی‌ها رو از بین بردی. We were sitting there and we know that this is not a question that anybody is supposed to ask. و ما که اونجا بودیم خب داشتیم توجه می‌کردیم که این سوالی واقعا نیست که باید میشد. My father-in-law said, what did you say? و پدر خانوم من گفت چی گفتی؟ My grandson, who was 5, said, Grandpa, when you were in the war, did you get quite a few? و دوباره اون نوه من که فقط 5 سالش بود خیلی مشخص و روشن گفت پدر بزرگ آیا تو وقتی تو جنگ بودی خیلی ها رو کشتی از بین بردی؟ It was a bloody war. برای اینکه جنگ خونینی بود. Should Christians be involved in such a thing? آیا مسیحی‌ها باید در همچین چیزایی باشند؟ Right now, there is a war going on in the Chin state, which is a part of Burma, also called Myanmar. همین الان یه جنگی هست در کشور در واقع در ایالتی در چین در میانمار یا برمه سابق. So in this state, the majority of people are Christians. در این ایالت در واقع در برمه اکثریتشون مسیحی هستند. And they are being terribly mistreated and persecuted by the government. و به شکل خیلی وحشتناکی اینها تحت فشار و شکنجه توسط دولت برمه هستند. می‌بینید آدمایی رو که در واقع لباس نظامی تنشون هست. And you will see them singing worship songs, the same songs that you sing. و می‌بینید که در واقع همون سرودهای پرستشی که ممکنه شما خودتون هم دارین می‌خونید اونا هم دارن می‌خونن. They have their rifles beside them. و ولی در این حال اسلحه‌هاشون کنارشونه. And somebody is asking them, if you were to encounter somebody from the National Army, would you shoot them? و یکی سوال میکنه اگر کسی از در واقع دولت مرکزی به طرف شما بیاد آیا شما به طرفش تیراندازی میکنید؟ They said, yes, we would shoot them. بله ما به اونها تیراندازی میکنیم. They said, we are praying that our generation will be the last generation under this dictatorship and army. ما داریم دعا میکنیم که نسل ما آخرین نسلی باشه که تحت این حکومت دیکتاتور قرار گرفته. Now, this has brought great difficulty to the church in that state. و این میتونه خیلی سختی‌ها بسیاری رو برای کلیسایی که در اون ایالت هست ایجاد بکنه. Many of the pastors and church leaders say we should not be involved in that. خیلی از کشیش‌ها و پاستورها در اون ایالت میگن ما نباید تو این جنگ‌ها باشیم. And others are deeply involved in it.
و بعضی دیگرشون خیلی عمیقاً درگیر هستند. So I'm raising all kinds of difficult questions here, but I just want you to see the diverse ways in which the church has responded down through the years. من می‌بینید چیزای بسیار سختی رو امروز اینجا صحبت کردم، ولی می‌خواستم بگم که چطور در طول تاریخ کلیسا و از افراد به طور شخصی برخورد کردن با مسائل جنگ و اینجور خشونت‌ها. And then there are some who say that we should engage in preemptive wars to prevent worse wars. و بعضی‌ها حتی اینطوری میگن که ما باید در یه سری جنگ‌های پیشگیرانه شرکت بکنیم که جنگ‌های بدتر از این پیش نیاد. Now, here are 4 different Christian views about war. اینجا ببینیم که نویسنده‌ها در واقع 4 نظریه مختلف مسیحی رو در مورد جنگ ازش صحبت می‌کنن. Here is the position argued by one person called non-resistance. یکی از این برخوردها اسمش هست در واقع عدم مقاومت. The next is Christian pacifism, that it's not only resisting for yourself, but you should proclaim peace for all. اینجا یکی دیگه میاد صحبت میکنه، یک نظریه است میگه نه تنها این در واقع نظریه صلح و آرامش رو برای خودت بلکه برای همه اعلام بکن. And then we have a position that is called just war, which means justified war. یه نظریه که هست در مورد جنگ عادلانه صحبت میکنه، در واقع داره یه جوری اینجا جنگ رو توجیه میکنه. So they're saying that there are some wars that are righteous and justified. در واقع داره میگه بعضی از جنگ‌ها هستش که در واقع عادلانه است و درست است. And then a step beyond that is the theory of the crusade or the preventative war. و بعد یک در واقع ایده دیگه وجود داره که اصلا این تئوریش در مورد اصلا جنگ‌های پیشگیرانه است که می‌بینیم در جنگ‌های صلیبی مسئله بوده. And then just below that there's a piece, and I will send this to anybody who wants it. What is a justified war? اینجا ما یه جای دیگه هست که اگه خواستید من میتونم به همتون بفرستم. اصلا صحبت میکنه که اصلا جنگ عادلانه چی هست اصلا. So I'm sure that you would be quite interested to know what is a righteous war. من مطمئنا میدونم که خیلیتون دوست دارین که بفهمید که جنگ عادلانه یعنی چی. A just war or a righteous war is a war which is declared for right and noble reasons and fought in a certain way. در واقع اینجا صحبت از این میکنه که یه جنگ عادلانه یه جنگیه که در واقع برای حق و دلایل درستش می جنگه در یک جنگ معینی. A just or a righteous war is not a war that is good as such. It is a war that Christians feel to be necessary or just or righteous in the circumstances. در واقع یه جنگ عادلانه یک جنگ نیستش که در واقع چیز خوبی باشه، اما مسیحی ها احساس میکنن که یه چیز لازمی است برای اینکه بتونن اون در واقع انصاف و عدالت رو در یه شرایط خاصی ایجاد کنن. When all other solutions have been tried and have failed, it is a necessary evil and a last resort. وقتی که و این در شرایطی که وقتی همه راه حل ها که در واقع سعی شده به نتیجه نرسیده و حالا لازم هستش که یک حالت در واقع شریانه‌ای و به عنوان آخرین در واقع سرچشمه راه حل ازش استفاده بشه.